سلام به همگی، امیدوارم که حالتون عالی باشه. تو این ویدیو میخوام بهتون بگم که چجوری زبان هلندی رو خودتون خودآموز تو خونه سلف استادی کنید بدون اینکه بخواین کلاس برید. برای سطح A1، A2 و B1. خب از سطح اولیه شروع میکنیم. سطح A1 یکی از بهترین کتاب‌هایی که شما برای یادگیری سطح A1 میتونید بگیرید این کتاب نر ندرلندز هست که من خودم هم از همین کتاب یاد گرفتم. برای کسانی که قبل از ورودشون نیاز دارن که امتحان A1 رو بدن این خیلی کتاب عالی هست. همراه این کتاب یه کتاب دیگه هم هستش که یه قطر خیلی کمی داره، داخلش عکس هست و اون کتاب من الان همراه خودم ندارم، تو هلند نیاوردمش، ولی عکسش رو واسهتون اینجا میذارم یا شاید اینجا بذارم که اون کتاب مربوط میشه به اون بخش از امتحان که مال جامعه هلند هست و همراه اون هم یه دونه فلش مموری هستش که اپلیکیشن داخلش هست که برای یادگیری میتونید ازش استفاده بکنید. ولی من خودم از روی سایت این کار رو میکردم. شما توی همون سایت نر ندرلندز هم که میرید اونجا درس ها رو گام به گام براتون میاره و میتونید گوش بدید که تلفظهای درستش رو بشنوید و یاد بگیرید که بهتون نشون میدم در ادامه. خب این همون سایت نر ندرلندز هست که شما زمانی که اکانتتون رو درست میکنید اینجا درس ها رو همه رو واسهتون میاره. من یه دونش رو مثلا اینجا باز میکنم. اینجا اول یک متنی رو واسهتون میاره که شما این متن رو باید بخونید. بعد مجددا اینجا تکرار میکنه که تلفظاش رو هم اینطوری میتونید گوش بدید. بغلش این رو اگه کلیک کنیم Kennen wij elkaar? و اینطوری هم که روی یه سری از کلمات که موس رو میارید معنیش رو هم واسهتون میاره. و بعد از اینکه شما متن رو خوندین و یاد گرفتین براتون سوالات رو میاره که مربوط میشه به همون متن که اینجا شما باید این سوالا رو جواب بدید. اینجا مثلا جای خالی آورده و بعد از اینکه شما سوالات اون درس رو جواب میدید در آخر اینجا بهتون میگه که چند تا رو درست جواب دادین، چند تا رو غلط جواب دادید. باید یه سطحی از امتیاز رو شما بگیرید تا بتونید برید درس بعدی. و این قسمتش رو هم که میزنید کلمات جدیدی که مربوط به همین درس هست رو واسهتون میاره. خب حالا بریم ببینیم که سوالات سطح A1 از کجا میتونیم ببینیم. توی همون سایت نر ندرلندز که میرین یه قسمتی داره که سوالات رو واسهتون آورده که میزنید میارتتون توی این صفحه. قسمت اول مربوط میشه به همون جامعه هلند که سوالاتش به این شکل هست. Als u naar Nederland komt, moet u dan opnieuw uw rijbewijs halen? که از اینجا شما میتونید نمونه سوالات اصلی رو ببینید، یاد بگیرید و کلاً 100 تا عکس هستش که شما باید اون 100 تا عکس رو یاد بگیرید که بتونید امتحان رو جواب بدید. میتونم بگم یکی از آسان ترین قسمت های امتحان همین بخش هستش. و برای دوتا قسمت بعدی هم که از همینجا میتونید نمونه سوالاتش رو ببینید. فقط یه نکته رو بهتون بگم، برای قسمت اسپیکینگش شما جواب که میدین امتیاز رو بهتون دیگه نمیگه، ولی دوتا قسمت دیگه شما میتونید ببینید که چند تا رو درست جواب دادید. بعد از اون میرسیم به سطح A2. برای A2 من خودم این کتاب اپل رو گرفتم، مال این بورخرینگ، اینجا نوشته A2 و این کتاب خیلی کتاب خوبی هست. من خودم الان روی همین سطح هستم، دارم از روی این کتاب یاد میگیرم و همین یه دونه کتاب تکی هست، قطرش که همینجوری که میبینید یک مقداری زیاده و این دلیل که این کتاب همه چی داخل خودش داره، درس ها، تمرین ها، همه با هم دیگه داخل یه دونه کتاب هست. و همراه این کتاب شما میتونید به سایتشون برید و ویدیوهای آموزشی دارن که درس به درس آموزش میدن و شما میتونید دوباره تلفظها رو همه رو از همونجا یاد بگیرید. و علاوه بر اون یه سری قسمت هایی داره که تکست هستش که شما باید ویدیوهاش رو ببینید که بتونید به اون سوالا جواب بدید. اون ویدیوها معمولا توی یوتیوب هست که حالت عادی شما اگه بخواید توی یوتیوب اونا رو نگاه بندازین باید هزینه بابتش پرداخت بکنید، ولی زمانی که این کتاب رو خریداری بکنید دیگه هزینه بابت اون ویدیوها شما پرداخت نمی کنید.
که الان من بهتون نشون میدم اون سایت به چه شکله و نمونه سوالات سطح A2 رو از کجا میتونید پیدا کنید اون رو هم نشون میدم. تو سایت همین کتاب که میرید این قسمت ویدیوهاش رو که باز بکنید درس 1، درس 2 و به همین شکل ویدیوهای آموزشی هم داره. برای سطح A2 و سطح B1 و حتی سطح B2 شما توی همین سایت این بورخرن که میرید .nl نمونه سوالات رو میتونید پیدا بکنید. الان اینجا مال سطح A2 هستش من آوردم که اینجا که روش میزنید براتون میاره، میتونید نمونه سوالات رو ببینید، انجام بدید که بتونید یه تست بگیرید از خودتون که سطحتون تا چه حدی هستش، آیا آماده این هستید که بخواید برید برای امتحان یا نه. که همه رو آورده صحبت کردن، قسمت شنیدن، قسمت خوندن و قسمت جامعه هلندی همه اینجا هستش نمونه سوالاتش. برای سطح B2 هم ببخشید B1 حتی B2 هم همینجا هست. برای قسمت B1 هم اینجا میاید دوباره نمونه سوالا همه هستش. قسمت خوندن مال سال 2020 2021 2022. برای قسمت شنیدن دوباره به همین شکل و نوشتن صحبت کردن همه نمونه سوالات هستش. بعد از اون میرسیم به سطح B1 که برای B1 من هنوز خودم کتابی نگرفتم چون هنوز روی همین سطح A2 هستم، ولی اون رو هم میخوام همین کتاب رو مجددا مال B1ش رو بگیرم چون این کتاب واقعا کتاب خوبی هست. حتی من زمانی که رفته بودم شهرداری برای جلسات مشاوره مربوط به ادغام، اون خانم از من پرسید که از چه کتاب‌هایی دارم یاد میگیرم. من بهش این کتاب رو گفتم، خیلی تایید می‌کرد این کتابو، کتاب‌هایی که هست برای یادگیری زبان هلندی و علاوه بر اون آموزشگاه‌هایی که هستش برای کلاس‌ها اطلاعات کاملی داشت و اون خانم وقتی که به من گفت این کتاب خوبیه من خیلی مطمئن‌تر شدم که از روی همین کتاب یاد بگیرم. اگه این ویدیو براتون مفید بود خوشحال میشم که لایک کنید و کامنت بذارید و کانال رو سابسکرایب کنید. و در آخر هم میخوام یه کتاب دیگه بهتون معرفی بکنم. این کتاب 77 پونچز ابداعی و کتاب خیلی جالبیه. البته این کتاب سطحش بالاه، شما حداقل باید سطح A2 رو به خوبی بلد باشید بعد روی این کتاب کار بکنید.